پروردگارا، تسلیمم در برابر هر آنچه در توان من نیست و هر آنچه به ذات در توان تو هست. تسلیم در برابر قدرتی که در من نیست برای تغییر بعضی اتفاقها و تسلیم در برابر قدرتی که در تو هست برای تغییر بسیاری از موقعیتها. ما هر دو صبوریم. من صبور در برابر درس‌هایی که می‌دهی و تو صبور در برابر خشم‌ها و خستگی‌هایم. ما هر دو می‌دانیم که قرار است چه بشود. من قرار است دل بدهم و دوام بیاورم و تو قرار است ادامه دهی و منتظر دیدن و فهمیدن من نشوی. ما هر دو ادامه می‌دهیم. من تا زمانی که تو اجازه می‌دهی و تو تا زمانی که خودت می‌خواهی. تسلیمم در برابر تویی که قدیمی ترین، پیرترین و با تجربه ترین جریان دنیایی. تسلیمم در برابر تویی که از هزاران سال قبل جریان داشته ای و تا هزاران سال بعد هم جریان خواهی داشت. تسلیمم تسلیم تویی زندگی. از هر سمت که میروم با تو برخورد میکنم. در هر اتفاقی که قرار میگیرم تو را میبینم. هر رابطه‌ای که شروع میشود، هر رابطه‌ای که تمام میشود، تو آنجایی در امتداد تمام اتفاقات و تجربیات. هر لحظه حادثه‌ای است که تو را به یاد من میآورد. از هر سمت که میروم با تو برخورد میکنم. این عجیب ترین و با شکوه ترین برخورد دنیاست.